درود و مهر بر شما. در آمپلیفایر خودرو نویز از زمین یا گراند شروع میشه. قبل از اینکه در رابطه با نویز صحبت کنیم، یه مفهوم رو میخوایم بررسی کنیم: مرجع ولتاژ. ما میدونیم تو الکترونیک هیچ ولتاژی به تنهایی معنی نداره. وقتی میگیم یه نقطه 5 ولته، اون 5 ولت نسبت به چیه؟ این همون زمین یا گرانده. زمین یک مرجع اندازه‌گیریه. ما توافق کردیم که همه ولتاژها رو نسبت به اون بسنجیم، ولی همیشه زمین صفر نیست. مخصوصا توی آمپلیفایر خودرو که کابل‌ها بلندن، جریان‌های زیادی وجود داره، مثل جریان دینام، مصرف کننده ها. همه اینا روی بدنه خودرو حرکت میکنن. پس اینجا زمین میتونه افت ولتاژ داشته باشه. ما میدونیم که سیگنال از طریق RC وارد میشه و شیلدی که در اطرافش هست. این کابل دو تا بخش داره. یکی سیم وسطه که سیگنال اصلیه، یکی هم شیلده. البته کیفیت این سیم پایینه. این شیلد دور سیگنال مرکزیه. یعنی کل صدایی که تقویت میشه نسبت به همین شیلد که به اینجا وصل میشه اندازه‌گیری میشه. اگر این زمین تمیز و پایدار نباشه، نویز وارد آمپلیفایر میشه. بعضی وقتا میان بین زمین و این شیلد RC یک مقاومت کوچیک قرار میدن، بین 10 تا 100 اوم. این مقاومت مثل یک شیر کنترل کننده عمل میکنه، اجازه نمیده که جریان‌های ناخواسته و سنگین از مسیر سیگنال صدا وارد بشن. در واقع داره مرجع ولتاژ رو ثابت نگه می‌داره. حالا مشکل رایج چیه؟ زمین شناور. زمین شناور یک نقطه از زمینه که به هیچ مرجعی وصل نیستش. مثل یه سیم آزاده که تو هوا رها شده. وقتی زمین RC شناور بشه، مثل یک آنتن عمل میکنه. ما وقتی دست رو نزدیکش میبریم، نویز میگیره. موبایل نزدیکش میشه، اثر میذاره. حتی بدن انسان در کنار این سیم میتونه روی این سیم اثر بذاره. شما بارها دیدید وقتی دست رو به سیم RC میزنید، صدای ویز یا سوت کم و زیاد میشه. این به خاطر شناور بودن زمین RC هستش. دلایلش هم خیلی ساده است. شاید یه ترکی روی برد قرار گرفته، اون مقاومت قطع شده، پیچ زمین که آمپلیفایر رو به گراند وصل میکنه شل شده، یا حتی خود این کابل آسیب دیده. حالا راهش چیه؟ یه راهی داره به اسم استار گراند. این راه برای جلوگیری از نویزه، همون گراند ستاره‌ای. تو این روش همه زمین‌های مختلف مدار تو یک نقطه به هم میرسن. زمین ورودی RC، پری امپ، زمین مدار قدرت. ما میدونیم هر کدوم مسیر جداگانه دارن، ولی فقط تو یک نقطه مشترک میشن. اسمش هم که مشخصه، استار گراند، یعنی به صورت شاخه شاخه به اون نقطه میرسن. تو آمپلیفایر خودرو غالبا کنار خازن بزرگه. میتونه زیر اینجا باشه یا کنار اینجا. این پیچی که در اینجا بدنه رو وصل میکنیم. تو بعضی از آمپلیفایرهای حرفه‌ای‌تر یه علامت ستاره زیر برد هست. غالباً رنگش خاکستریه و کنارش نوشته G، همون گراند. این همون استار گراند. مثالش هم براتون بزنم. شما فرض کنید یک شیلنگ آب دارید، هر کدوم جداگانه دارن میرسن به یک مخزن. بس هر شیلنگ داره مسیر خودش رو میره. اگه یکی فشارش قوی‌تر باشه، رو شیلنگ نازک‌تر اثر نمیذاره. حالا فرض میگیریم اصلا به صورت استار گراند نباشه، زمین‌ها پشت سر هم وصل بشن. اینجا مشکل شروع میشه. ما میدونیم هیچ مسیری ایدئال نیست. ضخیم‌ترین کابل هم یک مقدار مقاومت داره. وقتی جریان سنگین خروجی آمپلیفایر از یک مسیر زمین عبور میکنه، روی اون مسیر افت ولتاژ ایجاد میشه. حالا فرض بگیرید اگر زمین ورودی RC هم از همون مسیر رد بشه، این افت ولتاژ روی سیگنال میفته. خب از دید مدار ورودی، این افت ولتاژ مثل یک سیگنال ناخواسته است. تقویت میشه و ما صدای نویز رو میشنویم. حالا مورد دوم چیه؟ حلقه زمین یا گراند لوپه. حلقه زمین وقتی ایجاد میشه که زمین بیش از یک مسیر بسته بشه، یک حلقه کامل رو تشکیل بده. تو خودرو هم خیلی زیاده. فرض بگیرید پخش به بدنه وصله، آمپلیفایر هم به بدنه وصله. بین این دوتا هم کابل RC هست که شیلد اون زمینه. حالا زمین از بدنه پخش میره داخل RC، از اونم وارد آمپلیفایر میشه. از آمپلیفایر هم برمیگرده به شاسی خودرو و دوباره میاد سمت پخش. این میشه یک حلقه کامل. خب چه مشکلی داره؟ این حلقه اختلاف پتانسیل‌های کوچیکی رو روی بدنه خودرو به وجود میاره. تبدیل به جریان میشه و از شیلد RC عبور میکنه. اینجا هم مستقیما وارد پری امپ میشه. تقویت میشه و ما صدای نویز رو میشنویم. غالبا دیدید دیگه، وقتی تو خودرو گاز میدیم صدای سوت میاد. تو این حالت دور موتور بالا میره، دینام سریعتر میچرخه، ریپل ولتاژ بیشتری تولید میکنه.
این ریپل هم روی سیستم برق و بدنه خودرو میفته. حالا اگه حلقه زمین وجود داشته باشه، این ریپل از طریق زمین وارد آرسی میشه. چون فرکانسش به دور موتوره، صدایی که میشنویم وقتی گاز میدیم هی زیرو بم میشه. همون صدای سوت معروف، یا اصطلاحاً تعمیرکارا بهش میگن ناله دینام. پس نکته مهم چیه؟ اینی که نویز از مسیر زمین آرسی یا شیلد آرسی وارد میشه، نه از طریق سیم سیگنال وسط کابل. بعضی وقتا ما برای اینکه نویز رو کم کنیم میایم شیلد آرسی رو مستقیما به بدن لحیم میکنیم. ممکنه ظاهرا نویز کم بشه، ولی این کار اصولی نیستش، چون ساختار استار گراوند رو به هم میزنه. ممکنه وقتی ما ولوم رو بالا میبریم یا گین رو بالا میبریم یا شرایط دیگه، مثلا یک باند اضافه میکنیم یا بیس قوی میگیریم، دوباره مشکل برگرده. حالا راه درستش چیه؟ ما باید نقطه استار گراوند اصلی آمپلیفایر رو پیدا کنیم. باید شماتیک رو داشته باشیم. زمین سیگنال RC رو فقط باید به همون نقطه وصل کنیم، نه هر جای بدنه خود رو. خب یه جنبندی کنم. تقریبا همه مشکلات نویز آمپلیفایر به 3 تا چیز برمیگرده: زمین شناور، اتصال زمین ها به صورت پشت سر هم و حلقه زمین. اگر زمین ورودی ما مرجع تمیز و پایدار داشته باشه و همه زمین ها فقط تو یک نقطه مشترک بشن، نویز حداقل میشه. پس یادتون باشه سیگنال صدا همیشه نسبت به زمین اندازه‌گیری میشه. اگر زمین تمیز نباشه هیچ صدایی هم تمیز نیست. من سعی میکنم این موضوعاتی که الان براتون گفتم رو روی یک بورد آمپلیفایر در دوره آمپلیفایر خودرو هم قرار بدم. برای تهیه دوره میتونید به وبسایت مراجعه کنید. ممنونم که این ویدیو رو نگاه کردید.